با نام خداوند بخشنده و مهربان و نهایت بارحم. السلام علیکم دوستان عزیز، برادران و خواهران و کسایی که در غریبی هستید. خداوند همه شما را در پناهش نگه می‌دارد. با شما هستم ابو مدثر، مثل هر وقت دوست و برادر شما. دوستان عزیز، هرچند نوارهای ما ارزش همان لایک شما نداشته باشد، هم از شما ما خواهش میکنیم به خاطر دیگران هم از نوارهای ما با خبر شدن سهم خود را بذارید. یک ثانیه وقت خود را صرف کنید، به کانال ما ابونه شوید، پادپیسه کنید و حتما لایک را فراموش نکنید. خداوند از شما راضی باشد. دوستان عزیز، امروز موضوع درباره دوارنیک ها می رود. البته بر همه ما و شما معلوم است داخل سامانه های اجتماعی عیناً تیک تاک و یوتیوب میگرده مراجعت کرده سند که بر ما دوارنیک نمیرسه، نمیگه بر ما سنتکنیک یا دیگر استاها نمیرسه، نمیگه و از نبودن دوارنیک ها مردم روز بعضی ها جلب کرده سند، میگه میرن تو را غم نتین که بر ما دوارنیک نمیرسه. امروز که به دست خودشون لپتکه و بیل و دیگر گرفته تازه کرده سند، بعد به قدر او شخصیت هایی که کار کرده سند رسیده سند. با دلسوزی او باور نکنین، برای که من با چشم خودم 100% دیدگی میدانم. امروز ترا جان میگه فقط ایران رویتون بزوره تو کارش بولشی دارن، ترا همین قدر دوست میداره. وقتی کارش بولشید تو دیگه برای او پیشک و سگ ارزش داره موت نه. این حقیقت های دوستان عزیز. بعد امروز ها علاقه نرخ نوای کارگرای دوارنیک ها هم زیاد شده است. در تلگرام گروه های تشکیل کردن که مقصد یک شخصیت می نویسد، میگه که به من 5 آدم در کار، دوارنیک در کار، یعنی که به همین قپل میتیم. اگر شما بپسردید باشید میتونید که رفته خودتان مراجعت کنین، گپ زنین، نقشنامه کنین، شرطنامه کنین و کارتون پیش برید. نگذارین که از پشت شما دیگر آدما در خانه خواب کرده پول کار کنند. مقصد این است که نرخ نوع این دوارنیک هم با بالا شده است. اگر کسی به همین کار مشغول شده است باشه، میگه که چند سومون در یک روز یافته است، 10800 روبل، 3000 روبل یا اینکه 3500 روبل. هر خیلی گپ چپ رفته است. ایامی صبح احتیاط باشین، حق و لقمه خودتان به یک دست نتین و اون شخصایی که شما را احترام کرده است، این مردمی روز تا کارش بود شدن، کارش که بود شد تو در خونش یک مکار کن، بعد یک مکار تبود کن، از دروازه بیرون شدید دیگر گشته بیا میگه من ترا نمیشناسم. این حالت هم ما از سن اختمان گذراندگی. برای همین مقصد نواری ما این است که دوستان عزیز، نرخ نوای کارگرها خیلی زیاد شد. هر سال برف باران همین خیلی زیاد میبارید، یکی راه ها را تازه میکردن، آزاده میکردن، نگاه میکردن، معلوم نبود. امسال که این دوارنیک ها کمن، بعد همه تیما درباره این دوارنیک ها هست. ما یک تیما را نخواهیم، بلکه ولی خبرهای هست نسبتی ان همین مردم مهاجر چی قانونهای نو برآورده هستند. اگر بخواید که همین خبرها را از کانال ما کاروان عمر بشنوید، حتما در زیر نوار لایک کنید، با کانال ما تومچه پادپیسه را زیر کنید. خداوند از همه شما راضی باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.